بحث میکنیم. خب GPO چی است؟ ما شما پیشتر گفتیم گروپ پالیسی چی میگه؟ آبجکت میگه. گروپ پالیسی آبجکت زمانی که ما شما صحبت میکنیم هدف ما می است که ما در اینجا میتونیم بالای یوزرهای مختلف پالیسی های مختلف را چی کنیم؟ وضع بکنیم. به این معنا مثلا ما یک OU داریم به نام مثلا HR. به نام چی؟ HR. در داخل ای OU مثلا یوزر داریم مانند احمد، مانند مثلا خان، مانند مثلا جان، مختلف یوزرها داریم. حالا زمانی که ما شما یک پالیسی را ایجاد میکنیم او بالای تمام ای OU اگر وضع بکنیم تمام یوزرها چی میشه؟ تطبیق میشه. ما گفتیم GPO جنرالی دو نوع است. یکی یوزر لیول است و دیگه چی است؟ کامپیوتر لیول هست. یعنی یکی است که بالای کامپیوتر مربوطه وضع شد. امی که کامپیوتر ما در دومین جاین شد هر یوزر باشه این پالیسی بالای از چی شود؟ تطبیق شد. در اون صورت ما میریم او را کامپیوتر لیول اد میکنیم. اگر یک پالیسی باشه که مخصوص بالای یک یوزر یک گروپ باشه، مثلا ما میگیم هر کسی که در OU HR قرار میگیره و لاگین میشه به حیث احمد یا خان یا جان، این پالیسی بالای از چی شود؟ بالایش وضع شود. در اون صورت او را میریم کامپیوتر لیول چی میکنیم؟ ایجاد میکنیم و تطبیق میکنیم. پس به خاطر از این ما شما میایم عملی با ویندوز سرور. در این قسمت ما شما میایم به تولز، اینجا یک بخشی داریم به نام GPO گروپ پالیسی منیجمنت GPM. در این بخش میایم. در گروپ پالیسی منیجمنت ما شما زمانی که میاییم اینجا ببینید تیار ما شما دومین داریم یا DC داریم به نام salam.edu.com. اینجا ما زمانی که اسکرول میکنم در این قسمت ما شما ببینید دومینز میاییم. چند تا دومینز داریم؟ یک تا. در این دومین ببینید بای دیفالت ما بعضی پالیسی ها داریم. بای دیفالت چی داریم؟ پالیسی داریم. مثلا شما میبینید دیفالت دومین پالیسی. این یک پالیسی از زمانی که دومین ساخته میشه قطعش اموت خود به خود ساخته میشه. اگر ما شما به این قسمت بیاییم با پراپرتی پالیسی بیاییم یا با بخش ما شما دیتیلش بیاییم، خب باش که ریپورت جنریت کنه ما شما ببینیم در این قسمت اینجا یک بخش به نام کامپیوتر کانفیگریشن داریم. ما گفتیم دو نوع پالیسی است، یکی کامپیوتر لیول است و دیگه چی است؟ یوزر لیول است. ببینید بای دیفالت بعضی پالیسی ها وجود داره. مثلا پاسورد هیستوری 24 تا پاسورد گذاشته، مثلا ماکسیمم پاسورد ایج، یعنی بای دیفالت پالیسی ها هست ما نساختیم. اگر پایین بیایم ببینید یوزر لیول تانوس کدام پالیسی وجود نداره، یعنی این پالیسی است که ما نساختیم. خود دومین زمانی که ساخته میشه این پالیسی بالای از چی میشه؟ تطبیق میشه. پس به خاطر از اینکه ما شما پالیسی بسازیم ما میاییم بالای دومین خود کلیک میکنیم و اینجا ما شما چی داریم؟ به نام create a GPO in this domain and link it here. یک آپشن ای است. اما پیش از این ما باید بیاییم دومین خدا آماده چی کنیم؟ آماده امو سرویس بکنیم. به خاطر از اون ما میایم با Active Directory User and Computer. ما شما اینجا میایم یک چی را میسازیم OU را. فعلا در اینجا OU نداریم. OU چه قسم ساخته میشه؟ میای رایت کلیک میکنی بالای دومین مربوطه و اینجا میای نیو و در نیو میای Organizational Unit. ما میخوایم یک OU را بسازیم. نام OU مثلا چی است؟ مثلا IT است یا مثلا در پیشتر که گفتیم HR است. چی است؟ HR است. این را اوکی میکنیم. ببینید به نام HR ما چی را ساختیم؟ یک OU را ساختیم. اما در داخل از این فعلا هیچ کس وجود نداره. در داخل از این هیچ کس نیست. ما باید در داخل OU چی را اد بکنیم؟ یوزرها را اد بکنیم. مثلا یوزر که فعلا ما شما داریم یک بار چک میکنیم. به نام چی یوزر داریم دیجا؟ اینجا ما شما به نام یوسف یک یوزر داریم. خب ببینید فعلا جدا هست، مربوط هیچ کس نیست. ایره چه قسم با OU ببریم؟ رایت کلیک میکنیم. اینجا یک بخشی به نام موو داریم. به نام چی داریم؟ موو. ما میگیم ایره موو کو. با کجا موو کو؟ ببینید با HR، با این قسمت. در HR داخل چیزی وجود نداره، اوکی میکنیم. حالا زمانی که به HR بیایم ببینید در HR کی وجود داره؟ یوسف خان وجود داره.
به شکل شما او یو آر را گروپ کرییت میکنین و بعد از او یوزر را برش میکنین میارین دیگه به اساس موو او را میبرین. خب حالا اچار را ساختیم، ما میخوایم بالای اچار یک پالیسی را وضع بکنیم که اینا کنترل پنل خود باز کرده نتونن. به خاطر از اون ما میایم به بخش امو یوزر و پالیسی که پیشتر ساختیم در این قسمت، میایم بالای دومین مربوطه و اینجا ما شما میایم مختلف آپشن ها داریم. ببینید وی داریم، اکتیو دایرکتوری یوزر کامپیوتر داریم، چینج دومین کنترلر داریم، از اینجا میتونیم نیو او یو آر بسازیم. اینجا ما میایم اول یک چی رو میسازیم، یک جی پی او را کرییت میکنیم. نام جی پی او چی است؟ مهم در جی پی او نام است، به خاطری که ممکن ما شما 50 تا جی پی او داشته باشیم. از اون خاطر نام باید باشه مثلا بلاکینگ کنترل پنل. مثلا میخوایم کنترل پنل چی کنیم؟ بلاک بسازیم. این رو اوکی میکنیم. ببینید ما پالیسی به نام کنترل پنل دیگه چی کردیم؟ ایجاد کردیم. خب اگر بیایم به سیتینگ از این تنوز این چیز وجود نداره در این پالیسی. ببینید اگر به سیتینگش بیایم پایین به این قسمت ببینید کامپیوتر کانفیگریشن هیچ پالیسی وجود نداره و یوزر کانفیگریشن هم کدام پالیسی وجود نداره. پس به خاطر از این حال ما میایم اینو چی میکنیم؟ در این پالیسی ها را ایجاد میکنیم. به خاطر از این میریم ادیت، میخوایم در این چی کنیم؟ پالیسی های خود وضع بکنیم. اینجا ببینید جنرالی دو بخش داریم، کامپیوتر کانفیگریشن و یوزر کانفیگریشن و در داخل هر کدام تیار پالیسی ها وجود داره. ببینید تیار پالیسی پرفرنس وجود داره و پالیسی ها در داخل خود به کاتگوری ها سافتور لیول پالیسی کار داری، ویندوز لیول پالیسی کار داری یا هم ادمنستریتیو لیول پالیسی کار داری. کل از این چی از تیار وجود داره. مثلا فعلا ما میخواییم یک کامپیوتر لیول پالیسی وضع بکنیم یا مثلا میتونیم یوزر لیول وضع بکنیم. میایم با پالیسی، میایم با ادمنستریتیو و دیگه میایم با کجا کار داریم؟ کنترل پنل. ببینید در کنترل پنل تیار پالیسی ها وجود داره. تیار پالیسی ها هست، خیلی پالیسی هست. ادر، ریموو پروگرام، دیسپلی، پرسونالایزیشن، هاید سپیسیفیک کنترل پنل آیتمز، always open all کنترل پنل آیتم، پروبیت اکسس تو کنترل پنل. اینی چیزی است که ما نیاز داریم. یعنی ما میخوایم اینجا ببینین پالیسی را کلیک کنین، کل جزئیات براتون میده. در این پالیسی ما میخوایم چی را انجام بدیم؟ کنترل پنل را بلاک بکنیم. پس میایم دابل کلیک میکنیم. ببینید این اینجا enable disable not configured. فعلا ما هیچ کار انجام ندادیم، از اون خاطر not configured. حالا ما میگیم این enable شود، یعنی این پالیسی از این بابا چی شود؟ تطبیق شود، وضع شود یا عملا قابل استفاده شد. اینجا بازم بر ما شما تشریح میکنم. بعد از این میایم این را کلوز میکنیم. این پالیسی دیگه چی شد؟ enable شد. چرا سیف نشد؟ خواهی اینجا اپلای میکنیم. اپلای اوکی. حالا ببینید این پالیسی باید از این بعد چی شود؟ وضع شود. خب به خاطر از اون اینجا ببینید enable نوشته کرد، یعنی این پالیسی فعال شد. حالا این پالیسی اول رفتیم ببینید جی پی او را ساختیم، بعد از اون دو جی پی او تغییر آوردیم. حالا باید برای این جی پی او بالای امو چی شود؟ امو او یو تطبیق شود. خب پیش از اینکه این تطبیق شود ما شما میایم این پالیسی را یک بار باز میخوانیم که چی تغییر آمده در این پالیسی. ببینید میریم به اسکوپ، دوباره به سیتینگ، تنوز نشان نمیده، بیخی جی پی او را سر کریت میکنیم، یگان اخی اینجا نشان نمیده، به خاطر از او باز به سی ام دی میریم. در سی ام دی یک کماند داریم جی پی اپدیت سلش فورس. ما میگیم چیزی که اپدیت کردیم او را بالایش فورس کن. یا میره همون پالیسی را بالایش میکنه فورس میکنه. خب حالی پس میایم به بخش تولز، به بخش جی پی او گروپ پالیسی منیجمنت و اینجا ما شما میایم به بخش چی؟ بلاک کنترل پنل. بعد از اون میریم به سیتینگ. حالا میبینیم که این پالیسی تغییر آمده یا نامده. ببینید این بار ما شما در یوزر لیول چی رد کردیم؟ یک پالیسی را داریم و او چی است؟ کنترل پنل بلاک میکنه. فهمیده شد؟ پالیسی را ساختیم، در پالیسی تغییر آوردیم، حال عملی میسازیم. حالا میریم ببینیم HR در قسمت ما شما ببینید link an existing GPO. یک جی پی او موجوده را با چی میکنیم؟ لینک میکنیم. ببینید تمامی جی پی او را لیست میکنه. ما کدامش برای ساختیم؟ بلاک کنترل پنل یا بلاکینگ کنترل پنل.
این را اوکی میگیریم. ببینیم این عالمه را بالای ازی چی میشه؟ بالای HR اتچ شد، انفورس شد، حال دیگه عملی میشه. یک بار باز میریم اوی کماند انفورس تطبیق میکنیم یا فورس، بعد از اون میریم به کامپیوتر و این عملی چک میکنیم که این پالیسی وضع شده یا نشده. خب میریم به کامپیوتر کلاینت ما که مربوط یوسف است. اینم یک بار CMD میریم، یگان وقت ریستارت میخواه، اول یک انفورس میکنیم GP update /force. این پالیسی رو ما میریم چی میکنیم؟ حالا باید بالا از این تطبیق شد، یعنی باز یک بار ریستارت میکنیم، کلوز میکنیم، یک بار کنترل پنل چک میکنیم که باز میکنه یا نه. دیدین؟ چی میگه؟ This operation has been cancelled due to restriction in effort on this computer. Please contact your system administrator. میگه سیستم ادمنستراتور تا بگو که چی کنه؟ این پالیسی که بالای تو تطبیق شده او را دیسیبل. به این شکل ما شما 3500 پلاس پالیسی ها داریم. شما باید کارخانگی روزانگی تا نفتیاندی دانی است تا 100 دانه پالیسی که او برای یک سیستم ادمنستراتور ضرور است او را میرین در کامپیوتر تان کار میکنید.